بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم وجادلهم بالتي هي أحسن. تمام شاربون گنملا ینتی محضر 2020 دوباره مجدد. عزیزان سے این مهم خطر آنو رو چیگیش جامعه پول تحدید با تمنا قربا کندیل الله. دو این ایرانی 22 محمد مناسباتی که ینتان شربا سغیس مجلس جفسه بسیج پونی تحت عنوان ینوک 7 فروریه ده منبر پیکان نتی خطیب چیکینس خلاف دین اشکال خلاف دین زره یعنی تفتوز دچام ده خلاف دین زره نوالتوس. اولا کورس نل بس بی ده خلاف دین تفسیر رأی بسه علما سمچی حساب چیز محکوم بانا لونیز نیال دوکسنا در شیطانی توجیه بسه چیزست. اگر که تو رهبریس پشت میل ارزد زرنا 2 میلا که رهبری شدنی استشهاد بس سهم معصومونی دعا کنی که امام حسینیس دعای عرفیانو تامسی قرآن فنسن زلیستانینو و امام امیر المؤمنین اس دعای الصباح قلبی محجوب و نفسی معیوب و طاعتی قلیل و معصیت کثیر. دیونزس رهبر کنی تبعیتی گذری دیو یلده تیک بس استاشک انشاءالله نس ینتان بیان چنگه دیو این مثلا اردو انگلیس مزسبی شاید ینتان ماشتر من لپتا یونچین عربی نا فارسی انوک گریمر یوت دن جمله انشاء نا خبری که تقسیم بزیوت علم فیغن انشاء نا خبر چود پومن مهمین و دنیا نکنا تقسیم بزیوت مرکبات تام یا خبر یاد یا انشاء. خبر دو لزشتین حادثه به هر موجود یاد یا رز لفظی داری که دو حکایت بید ارمیک شیسه یاد سوک یا را تونسه دیگه نجا زرد ما تزیدو اکشی سوک زره دی یاری جمله پس حکایت بچن اده خارج پو دو لزشتین خبر دو قابل صدقو کی زبین جمله تقسیم چیک انشاء یاد انشاء بو قرار گیت بینمد انشاء یعنی امر نهی جهت استفهام امر نهی جهت و دو رو بین سشن استفهام تمنی بیز و معنی گیت بینتین در گیت بوی مضمون بودو این انشاءی جمله انشائی است جمله دی ترکیب پوز مضمون چی که خارج لیاد دو حکایت من وجمین دو حکایت من خبر سنده نیکوش سی بچن زربانه انشاء پوز سه چی مشهوری نظر موجود می تو ایجاد بچن انی نمی چی برای زوجیت موجود می انکه تو هازا بی هازا زربانه قصد انشاء کن دوز عالم اعتبار زوجیت ایجاد بچن سنگه مسون ولی اسمالله اگر بخشتون بکنی با ما چی گیزیاریدون بلوسه انکه دو بی فلان زرنه دو خبر این کس نبخشتون بسه یود یا مثلا زواج دو بی فلان نکنن این با بخشتون بسه دو خبر این چانه یارز توز دی انسان خبر تمیز ما چانه بیس برو بینسین چونکه انسان خبر یعنی تمیز که تو ما چانه دعا جمله انشائیات یعنی این امور یعنی سون بینتین یا مرتبط نوع قانونی سنسون لفتاسدن طلب ندول امر حقیقی زرسین انشاء اگر مساویت کن چک پول زر ندو استدعای التماس زر بدولا
اما رتبه چون سه شغال دستی چیزی طلب بندول رسین دعا. پس دعای عرفه نه دعای صباح دعای چی؟ دعای امام از خطاب تو خدا ندرسه بینید. اما امام از امامت بس جامعه و امت لسپرت آزمه اظهار گناه بچمین. گناه منمید بی معصوم چی اظهار نه اعتراف گناه بات. اعتراف گناه که دو بدن نمیونی زیر دیتینگ سونی هم میسپا چند تو چه تون لخ شما. پیغمبر از اگر امت لنگم میسپا بازنه پیغمبر شوگا. امام حسین میسپا بازه امت شوگا. پس بنابراین این تست دوز ده انصافاً واقعاً مسخنرانی و باکن پو این دوباره حاضر لوک پاید بی التماسی. چون که خبر ده انشاء که تو مشهود نه از کیان تز جامعه من نگاه پیچی بسی زیرو. دوز ده خمینیست تحریر الوسیلی جلد 2 صفحه 249 کسال مولد یعتبر فی العقد قصد الانشاء زرد. اگر در یرا انشاء اندیو اقسام دعا دیم چچین رهبری ده جمله خبر این ضرب و تفکیک که تو مچچه رهبر از امتون لازمیت خدا لازرین مته نتی اورو فیاندوگان یود هم ده نتس اتهاما اسپرتانسنت تزلولی کتانچین اموره کن لبادا سنوه افسنوه ارسنوه زرد رانشوفی حیبت نسلطنت ستانچین و دو خبی همین یک رهبر جامعه. پس در بیجا کلید باطل سپیرو کبا کل دین اساس خطر نتانده. حقیقتی که کتو اگر یارام انسان خبر مشهود نه از کیان نتیج جامعه نکاح پچی بسی زیرو طلاق پچی بسی تانو چونکه دین جامعه تفکیک چات ارگوشین. پس دی مسئله زیرد خمینیست لل اخبار والحکایه هنتز نکاح زرسنه خبر قصد و شبهی انکه تو هازا به هازا زرسنه خارج لعنین نمید نکاح سونس یوپی مضمون پو حکایت به قصدی که مزرشید مشهوری نظر ایجاد معلمی وجد تعریف بزرگ آفایی زرد ابراغ ما فی از ذهن بی مبرزی ما دیو کرم بمنا یو چودن منوش همه مسکر دمدن. پس دو باطل سپرک زست میسیر سنگا شاهد روایت کنده هم خدا نبر بیانوگ معصومیست اظهار باید بو یعنی دعا باید بو یا امیر المؤمنینیست کری سامک اصالونیانو تعبیر باید بو دونو داره مثلا دو چین دو اینده یعنی اول دی جمله انشاءات ساق کو اظهار تقلل نقبودیتی که یونچین دو معصوم از نتیکا گناه یود زرمین بلکه دیل جنبه نیزیود خدای درگاه نسبت یانو دیو معصوم از کنتی خدا نسبت عبودیت بو اظهار بسین عبودیت محضه بو امت تعلیم بسین. لہذا دیتو آیات قرآنی تفسیر و نمفتوس تمام علماء کو نزدیل قاعدہ حسنات الابرار سیئات یعنی مقربین کریل جواب تنسید یعنی دے ابرار صلحاء کو نسبت عبادت کو دے مقرب اولیاء کو نظر یا عبادت کو ناقص ششن کوز نفس دے نقصان کو تعبیر بدن ذال ابزره و الا پیغمبر عصمت دلیل نه ټکراو چا مانی نوګه امیر المؤمنین عصمت نه ټکراو چا مانی نوګه دیوڅ دی ورسوسی باطل اثبات با دیوڅ دینیا تزلزل نه کوز دینیا شهر بسره دیو اسکن ملقا یا من شروع باز نه دیو مباحث علمین پس دیو دیگه ماست تمام به نیست رسی دعای جنبه ثانی پو جنبه تعلیمی یود امیر المؤمنین خدای درگاه قلبی محجوب زیر کری اظهار عبودیت بد نتم عباد الله تعلیم تم خدای درگاه دی عبارت زیر ہے زیر جهت تعلیمی کا حجیت دلیل مقام بیان کا مولاد پر گوشی. اما یوں تا امیر المؤمنین پیاپوس مقام این کی گوری حجیت پومیون لستان پنچی کا سلموننو
نهج البلاغه نفتوز ده و انها هنا لعلما جما زره امتی در میانیانو خدای رسول نه ایمانیست از هر اصلا کنکیده فضائلون کدمان بچمین واجب انگام زرنا اگر نقصی که یادرابان امتی این ناقص وچار گوشمین میره پتنین جو چک پتا میت پایا پس بنابر این پیغمبری که امت لسرسن این یا رسول الله علیکم زرده زرنا من دو اویا سجدین عبدو کزلین زه چوکرانچی خدا نسبت ندیدیو پس در این حدیث آنده اور فی مثال خلاف درات آنده انتس پس بنابراین امام حسن فقهی قصه کنده نتس امام حسن صلوات الله علیه و آله و سلم فقهی مدینی نگیاد با لیگن نگن مبتک اعبد دیگن مبتک تک تک دی خبر بوتون منه معاویه لعنت الله علیه چیز مشهوره تازون امام حسن منبری کاتون خواهی سخنانی باشه شمین سلبه چجوب بزره وقتی که امام حسن منبری کاتون منم امال امام حسن فقبوس سخنرانی بزن چی بس کسال مسکی انا من رسول الله انا من صاحب الفضائل واغا یرزرد امام ونیز نچل زشتمین دزره انا من صاحب الفضائل زين راميندو دي مقام تشكيل مقام بيتنا حضرات في قضية تجارة أدم صاحب المعجزات زرد ده إظهار تزلزل بينوغا ومن لسبرا دعتنا بينوغا أنا من صاحب المعجزات تمام حقائق لغاية زرد ده والدلائل أنا من أمير المؤمنين زرد ده توزده دي ما حسن خود بينوغا وكسل مولتاما خطبا منغويد أنا من مكة ومنى أنا من المشعر والعرفات إظهار تزلل بينوغا ودو زمن باب سفراتن سي جامعينو اعتقاد شيعامشيك مهرباني ودكن نتس توپيك دان ثاني كسيتا بس دوم بچی سون پس مسائل اعتقادی خود امیر المؤمنین انها هنا العلم جمع پس رهبریست ده بعض آیون ده نتیجه ده قلابین سوغا میلیون بیسپره در من حقیقتی دارد عباس این لی امتون پشتم میلرزد زره میشکنی زرکن پشت خمینی خطاب بس سلام الله علیک ابدا ما بقید و بقی اللیل و النهار دی سلام بو مختص امام حسین لواری چانه خمینی فیق زنده یود من از آقای امینی گلایه دارم زرگود و حقیقتی دارد عباس این هدینی فیره بین مسون ده باطل با جواب چون منه دیو بچام لوس ندی نوسی سی دیل سوال پو باز رهبر قیاس باید پو خمینی قیاس باید پو امام اصحاب سر باطلین قیاس با امام نچی رسد ابوالفضل العباس صفات بان باطلین علی اکبر صفات خمینی نه یا خامنه‌ای تا باطل ما حسین کار کرد نماشین او باز دیگر چیچک چیلوس دیان زرن یا خمینی مدبا امکان مد حق نباطل معیار پو خمینی خیلی خوب دی باطل بلتوز ده اولا دیو باطلین چیا امام شس باید پو حسینی که باید پو امیری که باید پو امیر المومنینی که دی تمام معارفون خمینی که نکتولن باطل و ده معرفت و ناقصین بلکه دیو انسانیست خدا نه رسولی ده آیات معجزات ان که حسین امیر المومنین شس برگوشین و دیو عقیده من دیو تمام فقها من جمله خود خمینی اعتقاد بودیو این چیه؟ چون که امام شناسی موضوع اعتقادین اعتقاد فقهای فتوا حجت من خود خمینی دیو قبول یود ها خبر واحد سوسون حتی مثلا یاسومتیگنا چیز اسنادین فتوای فقهات سوسون اثبات اصل امامت و غیر ذالک میرول چادو خبر متواتر نه معجزات کا ثابت چاب گشا پس دیو مسائل اعتقادی قول فقيه حجت من دی قانون به حسابی کا خمینی ملاک تنگنا باطن این امام شناسی نچمن پس نیست دست اشکال عقلی و خمینی معرف کدوشان معرف اجلاد برگوشن خلاف عقل دیو ها
و شونی رسی خلاف ضرورت و نسین چیه نسین زرت بینه تدیتون فی الظلمه و تسننتون ذروت الغلیا کنتا مجید کنه مچی سببی که هدایت چجید اگر اصل حادی پوگراد خمینی نخام نایی تخشی که یا مثلا یا فقهات که توش است و دینی من مرتبه جامعه امام نسبت را چون لمین اعتقال خراب میبارگوز پس فقهای فتوا فقط احکام فرعیه نظری چین حجتی احکام ضروری نا اصول اعتقادات نا موضوعات خارجی من حجت من بشود صاحب و نیز رسیدیون خود نسل خلافیت خمینی میلاک حق و باطل تنمایت بود چون که سلم پیغمبر فیق پوزنتا حق و باطلی میلاکو حدیث سقلین قرار تاست اینی تارکون فیکم سقلین زره و آقا خمینی رحمت الله علیه فیق پوزن دیولا قبول بسید لحاظا آقا خمینی مجتهد زغب حکم سوزوگا سوزوگا فتوا تنگنا گاو حق گاو باطل این زیر باید بولا مرجحه روایت مقبوله عمر ابن حنظلی که استدلال بید روایت مقبوله عمر ابن حنظله خود آقا خمینی شو بیانن اصل من باب این که که نیندال قبول میده چه اندیل در توشنگ سمت چیه فمون روایتی که عمر ابن حنظلی پس خود آقا خمینی معتمد الاصول آقا خمینی شو بویل کنتا انقلابی آقا خمینی علمی شو بو حق بزر کنیم اساسمه بی کنتا ناس با کتاب البخ نه کسال بیدن از زیرنه نه این صور مسفورتا کتاب معتمد دیچین از زیرنه دان علمی شو بو منگوی معتمد الاصول جلد 2 صفحه نمبر 496 دی بحث مرجحات زرد بل انما هي مرجحات لاحد الحكمين فان الاصدقيه والاورعيه والاعدليه المذكور في المقبول كتبوا انما جعلت مرجحه لاحد الحكمين دیو حضرت میلاد تازین نتا حکم اختلاف سازنه سویه ثم جگنا حکم بیانوک دی صفاتون که دویون نده حکم بی که عمل باز دومید نما باز مثلا فرض باز نتن گامی نظره اعلم و افقه آقا محسن حکیم شد سو آقا روح الله فیقبو عالم شد سو حکیم شد دی چیزنا عادل شد سو لیکن افقه شد فمید سو دیدن مسئله حکم ولایت فقیه اونو که اختلاف یاد سو آقا خمینی زیاد زرسو حکیم izmet زرسو چانه حکیم نگیم باز مزرین یا من خلاصه بزرنه مسئله و نیز رسی روایت نام کو تحقیق بزنه دیدن کتاب آقا خمینی قبول بید چیه قبول بید موافقت کتاب ده فانقادها دیو معتمد الاصول نظرین ان المرجعیان میزان پو حق و باطل تمیز تم میزان پو آقا خمینی نظرین روایتین سنت و پیغمبر صلی الله علیه و کتابین قرآن پس لیکن دایل دلابی قرآن سر قرآن خود اقرار بده قسم مسد ان المرجع في مقام الافتاء الذي يدل عليه المقبول ليس الا موافقه الكتاب ومخالفه العامه پس مرجحات مقام فتوای کا مقام الفتوای کا مرجح بو گا فتوا پو موافق کتاب و مخالف عامه یدنا دو صحیح پس میزان حق و باطل جو انسوک امسو قرآن مجتهد بز نظر توصیفا مجزین حکم ظاهری کا بس از وای میسان مثلا در این لطزوک بس مطالعات آمنان ولایت مطلقه پیغمبر لثابت یو کن پو غیر معصول لثبوت چطیل زربت پو دیو موافق عامه یدسو اما دیگه بعض اشهر فقهاز ولایت مطلقه من ثابت مید زر کن پو خلاف عامه یدسو چیه؟ چونکه شریع نزنه ولایت مطلقه متی جان نمالک تصرف تامیو کن پو محسوم شرک این غیر محسوم مدک چمین اما سیز مسئله سقیفی که غیر معصوم آفت چین زیف خوز آقا خونیز تشکیل پیانوگا که ولایت فلان و فلان تاسه دی میزان به حسابی که لطه سیس پرو برگوز مشهور اس پرو کی مستحیل نه ولایت مطلقا مت زر کن پو قبول برگوزیه تو اگر یوت که تو زر نه یوت زر نه موافق عامه چید آغاز نیان سرد مخالف عامه لقبول بود با مخالف عامه پولانت قبول برگوز اما قرآن چه قبول با قرآن پولی استحاد بمجزین حکم ظاهری که شد تو دی جواب زونه رسی مسئله پو آیات متعددی انو خمینی تونه زره دهان خیلی خوب دیگه بیان بسیدو که آیه شریفه نیست چیک پو مثلا اولقد مثلا زبور کتم نافذ زبور آیه پو هم
دولم از بحث بده ده بحث بودین. اولا خمینی آیات متعددی اون تونگ زربو دروغ محضین توچمی چیتون جنگی خمینی چیتون گاه عمومات کتون فقها عالم تونچین خمینی بی خصوصی چیتون چین امور خاص آیات معصوم تعلق قیامت تونچمین آیات احکام خمینی دن چی بودنی چیتون چین بی دروغ محضین نیسی رسیدیا به شاهد چونگانی دی آیه نیست کنه آیه اول پو ولقد كتبنا في الزبور زبور من دوک دیو دی آیه پاسا خمینی زرمین دیو نظریات حکومت جهانی امام زمان لا چیا دیو عبادی الصالحین و دی عبادی الصالحین کا مراد پنگاتی فقها کن مدین من امام زمان اصحاب النظرین و دون سابق بانی لغا قرینه داخلی گیود و قرینه خارجی گیود قرینه داخلی پول توضیح تنصده قرینه خارجی پول نز توضیح تمه قرینه داخلی دیو زیباله نیست اسپخانون ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر زيس دیکا مراد بو ان مثلا ارض يرثها العباد يرثها عبادي الصالحون زيس قرینه داخلی بودی انده کلمه الارض ضربنا تمام فراد ارض گنمین مقابل سماوی کلی ارض مقابل سما دیو گنمی که عبادی صالحین حکومت بلتین زیس دیو آیه ایران که تطبیق شو کید به محسونه ایران مملکت بو واجهل از کل کره زمین نسبت لیتا دانشمند لپتایود مثل تسبیح دانت تمیل خود تسبیح حساب کنیم اینا من دیوت گروپای زمین ممالک اسلامی غیر شرق و غرب و دیوت سکان ارض دی سکان ارض گلما وراست نه حکومت بخوی لغتاچین زربانه دیو تطبیق چچین دی کلمه الارض داخلی کا کلمه قرینه اند الارض زد کل الارضین کل ارض وراست لکره مزز دیگه جزء کوچه قلیل من الارض یرثها عبادی الصالحون دست من ندیل توجیه جنت بعدی باطل ده متن قرآن خلاف زده چون اسکیا چون دیر مباحثه اون دوک ما دوک یعنی تا جنجال چیزی رنو جون ما نیان منگیو زربایت پو کوفان شام پیسفره امام حسین هدایت بان منگیان زر دامن تنسنا اردو این هی جونیز یعنی تا انقلابی زنجی اون سون پکورت کاتوس کنه باسیس تا سپار چوکت پونتان شورنیود جون سامنه کن اسکیا قرآن تت عبادی الصالحون بس دی قرینه موجود کل عرض عباد الصالحین لده به زمان عباد الصالح امام زمان اصحابونی دو قرینه داخلی بود و نیزی رسی قرینه منفصله خارجی بودین علی ابن ابراهیم دی آیه زیلم کسل مولد ولقد کتبنا فی الزبور من بعد الذکر که مراد بود تمام کتب سماویین ان الارض يرثها عبادي الصالحين كمراد قال القائم عليهم السلام واصحابه زرده دو من دو خمینی ده انقلاب یعنی شرکت بخنون زردوگا امام زمان نکوی خمینی مرجع تقلیدین خواست کنس به حکم و حسب ظاهر سیئین واقع خدا نپتا یا که حل من دیو سویون سیدون اینا حکیم بخوایی باندیو اینا خمینی سمین گام ندیو دون نیزدس آیا و ذکرهم بأیام الله زده زرسمزس دی ذکرهم بأیام الله پونات یعنی دی میوزیان شاهد لفنسره دیونه دیچیک در بداران سونده اول نازی اسپریک زرد صدر اسلام سکولی سپریگیوس ایش شرکت ما باشید دیاز جواب تنکان سویجیون سے فاهم لبسی جواب نزد صدر بیدی فهمن باومن نه حقیقت چیزه اولی کان کنتز ننین از دیت امپیکا ایام الله سلاسه من مت درس مززز چون جواب زز نام کنز ابدهاجیه چون کنتز تحصیت علده خصومت شخصی پیمه اینی شخصیت بشک بکوشیشن حتی صاحبی بفرن این دو کندن یود لوکار کندن یاله دوکسنا من ندیس برون نزدرن ما چه جواب متاز بزن کنتز سایر موازه آین کبدو تبارک بس بین اما یا والله که کندن تبا دوده من کنتز ترحمه بس کنلا بزنه من ندیز نبازار لجومی کنو دستی سادر بلزه باز و منبر رو دیگانه که یو بس تو بدنام زیرو بعد یو کنتی خصومت شخصی هم بس بی جوابین حقیقت دیگه تنسیمین
تانا حلی جواب پنگرد نافل دل شربون بیین یا گاچی شک شریعت مقدس این زربولا دلیل شرعی باشه. مثل غدیری که خبر متواتر یا عاشوری که خبر متواتر یا باشی مستحب این ثواب زرمنات بازیه. از نتا تابع شریعت. اما فعلا 22 بهمن دیجا بود. دو بس داجاق شوها ندیوتا. اجاق شو گلنا ندیوتا. دون روایات القرآن yang mujtahiduni fatwa دي سنبو من نتایج من روایات قرآن مجتهدونی فتوا ده کن مشهور مجتهد فتوا یاندیو این قدیر سوزین سواد اینزره یندان مدرک یاد نسکن لسپ تمامس دو مد نکدو اگر انسان از دی یان سنپو شو بلکی سنبتی نشو بینده دینا دیو اگر دلیل شرقی منمت اگر کتو دیو عاشورا هنزده دجا ویشن متاسه بیچاره میچگیز دولما عاشورا انسوز بستن دوگده و دیر یاب نکوید فکر بلای جواب تن کنچیز تاییدان بینوده دیومد عاشورا نچه اعتقاد یوده کزیرنوده دیس پرنگ اسکان خود جمهوری اسلامی نظام چکان با خمینی دا مخالفی آقا خمینی فیقبوس اگر دا چیشی دلیل شرعی مد بشری مقدس انزرنا کوی فیقبوزو بیدعت ششین تشریع ششین نظر منها یمکن تز مزر که دلوه سناب چاپانی زیر ولایت فقیه خود آقا میشون بیادر مجنتی زرین دو کن دا حرام هندین از زرین دیو سفیدیان هندین دو آقا خمینی شش آقا خمینی دا شو بیان ششین چون که کندین قلابیون از دینتا آقا خمینی پرتوگاله 1990 گنسکوره نیود ناز آقا خمینی چهره علمی استانه نیود گاما حقیقتی که چود ناز چهره علمی استانه آقا خمینی فیقبوس کتاب چگیود تجد أصول يعني هذه كتابه من تغلزربت أنوار الهداية في تعليق على الكفاية جلد 1 صفحة نمبر 225 پاکین تفتاش ده دل چیز رد آغاز اولی که ترحب تشریع بدعتی قانون بلا تعریف بید کسال مورد آخومینیست التشریع عبارة عن ادخال ما ليس في الشريعة فيها تشریع دول زربتی کو عبارت این کوئی معنی بودو این انسان بشریست شریعت یا من بیان مسون کنچه دو شرعی این هی ده نتز داده جاق مسچو یا مولا من ما یا مولا انزرد دل مزس بیو مثال با عاشورا نتوزین سواد یود شرعی انزرد ده آغاز زرد دو کتبانات دیو مساوين بدعتنا وهو مساوي ممكن بدعتنا توزين وقومه واضح عقلا ديو قبيح إنه عقلا واضح يود لهذا آغا خمینیز دیو غدیر سیاست تبلیغ متن نه قرآن الگل بیجا جهان لتبلیغ تیدازه دیو مدن پتا تو غدیر سوزین عاشورا سوزین باشی بنا وزیر باره سانا دویل بیدعت شجین زبده واضح عقلا و دیو حرام این میاد و حرمته شرعا آغاز دلیل چی که ثابت بده اگر قبح عقلیت اولا دلیل چی نیسرسی دیو شرعی حرمت این میاد بو كادت زرده يعني ديو لبست أن تكون من ضروريات المذهب مثل فقه واجبين متصوين يعني زنا حرام من زربة تصوين ديو هي أده بدعات باید بو حرام من يغمال التغليد وش من حرام من ضروريات يا صاحب سوچون کی ضروريات يا تغليد ميبات ده ودلت عليها الآيات والأخبار غمز دلالت بسيط زد شد نیسرسی يمدان يرجع ونيجا من دون أن تشريع صند إدخالو ما ليس في الدين من الدين وتحجين شاید ایسم سوال یود زنها دیاتون مجرد لبنایا دو ما بعد دیاتون انده جخمش چوکا تو بنا نتانه دیاتون فرسا حیاسبا کتازونه این سواب شول مد یلتز گامه نین لزشتید سواب مد بیستو بدو بهمن این کتازو این یون نتان خود تو پا چازر دیاتون حیاسبا سونگو با هنینه سونگ سخشون سواب زیود غدی این نمانه مزر دو مزر بسونشی کتاش گریگو گامه سونشی گامه مکیدنا بس بعضوين أما استناد ما لم يعلم كونه من الشارع إليها فأمر ممكن لكن بعد إمكان غزبين يده بشر كنت بتعمد بمسألة شريعة إنزرمين لدو حتى وسديونا اعتقادي زديونا يسادف ديونا اعتقادي زدما تقول واعتقاد الخبر متواتر وشابه
پس دو اعتقاد این هست که تقلید یا چوب پر تلقین زرسانه امن ما جاء به محمد علی حسن حسین صرف ادم واتم شایانی و یوم الله حق زنایا یوم الله مذهب من یوم الله عند الله ثلاثه یوم الرجعه و یوم ظهور الحجه و یوم المثل قیامه. دیسون بو یوم الله این دنیا خدای عدالت بو کیمو ظهور چجین برکات نعمت رحمت بو کیمو ظهور چجین دنیا الله این دی شرعی این دوله قبول بچه ده که ایمان فوجا نه اینکه 22 محمد یوم الله دو این نه فمنی دی سابقه چین استناد تاسین معلم یعلم کنتا پتا میکنی چیشی دیسوی چوسه شریعت طرف لا یوم الله این زره دیو ممکن آدر چگین بشر رزبانو ممکن سویا وهو ديون حرام شرعا قبيح أغلب حرام ميكا دلالة بكونه من المسلمات. خیلی خوب. حالا ایران یوم الله تصویب چی به؟ خب ایران یوم الله تقنا احکام سلطانی قانون جیوت کتا سوسیتیز احکام سلطانی چی بکنتا مانگو گرچه دیگه خبر در انشاء ما چود کنن احکام سلطانی چود بده. نیت سے دوکسی بکاواز ما با. و کونه من المسلمات. حرمه بغیر الله. بعد ادله حرمه على افتاد من دامنه که دلالت به دیگر انواع الهدایه تعلیق على الکفایه جلد 1 صفحه نمبر 226. لوستان نتالی که داره دی روایت شریفه پوکی اده خبر ننیشد تنین میکنیده دسته بوزه که نظریه دام اشکال بکنون لا واجه عدیل زر مندوگا کوی پیپوز کسال مولی مندوگا در روایت مگناس نظریه دام امام حسین استکاسل مزلو حسوا حبیهن این باره اوسه حضرت کتون میکا سخنرانی بس وی حق افسوس گپا یا شیعه آل ابی سفیان لی ابی سفیان ارگم نکارجه که دولکانی کوی شیعه ساک این لم یکن لکم دینون کنتا اگر چوس کتو بنا و کنتم لا تخافون المیعاد معاد کنتم قیاما لمن مجدنا تکونو احرارا فی دنیاکم کنتی دنیاکم کنتم آزاد فکر بکندو في تحت طاغوت ونعمدو وارجعوا إلى أحسابكم إن كنتم أعرابا كنتم لا كان أعرابا إن كنتي غيراتي بحسب نساب ولا جافتاش ديو شان متى بطايوتي بني أمية قال زرتين زرمان كويس إمام شهيد باتين علامات تيجي كويس إمام الشرع يبي صفاتنا آيات غير لتمتين ديو بني أمية بشيعين دول زرين دين أتي تنغنو من دوك أسماء الله الحسنى ای ما کنشان این خمینی انزز چی بس مثل این که و من الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات الله امیر المؤمنین پیغمبر باران لیلة المدین نازل سون من زبان معاویه آل سفیان نزز نبی ابن الجمی هم نازل سون یون تو بس ما بس ده بس دینی سود بی میسی رسید ودين الذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. مثلا دی آیه شریفه جعفر با امیر المؤمنین با حمزه بیباریم بعد کویش چوب کرده ابن عاص عمر عاص حکمین جگه عثمان کغزل مرکز بنی یاسون مدینه ابن ابی سفیان شیعه آل امیات عدوتن در نتیجه توز دهان علی مع الحق و الحق مع علی دو خمینی جده ازر سمازس دو داره جو ماین من دین درجه چیز ردوک درجه زردوک علی موجود کانونی زر این دو علی مچود کانونیست علی مکان چود مچود پاکه گناه زره علی رو برابر که زره بیو نده جو انتان دو خاین هی چیه دو خاین زره نه علی من مچود نه علی صفات چر بگا دوین نه لطا خدای ذات بگا ممکنات چد بی خصوصی احاطه کامل علم من مت نی امام خدای ذات صفات نیان کاتو کرده من چند میشار گذده دی حساب بگا زر کنتسی چیه یا فومینی زر خامنایی زر یا حیو یا قیوم یا ازلی یا ابدی زریه دیگه جواب تو خدای حقیقت مچود با دیت تو استیقس که زرنگان ازید زریه دوله جواب بدیو این هی اویا چانم شیعه آل ابی سفیان خصوصیت نیست امام ناطق بکن شهید بدن رگیتان سه امام سوامیر سلام قرآن روایت بکنی زوگا تعویل بسه که بعد سوز ابابکر انزر بعد فاروق الاکبر سوز عبادی صالحین پو خمینی انزر بعد دیوچه قرآن انفارینه دوسه سوز یاسون مچگنای علی مالحق پو خمینی انزر بعد سوز سات سوز انچیان فرقمت کنتا هدایه رو گوشین نکاتو گاسو چیز قرآن روایت لزن مچنگیاره دوچه مین بله جمهوری اسلامی ایران تایید یا کنتس
دیتوا دین لا نسبت متن و دینو شلبانه بازی هی ما زمستانه تونیا دو نتیش کارم خود مثلا 2 میلیون امور کدو برگزار بازی اما دین مخلوط میبچه پس واحد واقعی چیز ابو سفیان پی امت نشه از دیو بچن سوک آیان لا تحریب بچن سوک روایان لا تحریب بچن سوک دیسو من ایام کدو یوم الله تقجن سوک یوم الله تقبل ایران پونیزی افغان شدین دکویز احکام سلطانی تقویت سلطان منت مرتجل زربت یا مناسب من ناطق پنجنجل و الا ده مثلا کنت پیلان چیز واحد سودو کتوشانه صدر اولی که فتح مکه توسون یا پیغمبر حکومتون امیر المؤمنین جوان گانمین تقن فوق جمع چوستو بنچی در خود آغا سیستانی چپی فتوا پی کنگتا ایراغ داعش نابود بس خب اودو یوم الله تقبر گوز دیو یو کنی شهید الله احترام بارگوز یوم الله تقین کر برگوز اما تقبر مده دیر مجتهید نه یوم الله تقین شاشالات بین ادوزوغا جبس چوستو میا در بدر بجامل نه کربلا نه نجب لگار و ایران یا کانونیز نظامی تقویت احکام سلطانی شؤون تعلق بنا سوا اعتباطا نه اینکه کنید ایمان مت کنتست اعتباطا یعنی تسلیم با کنتست احکام سلطانی اعتباطی که چیز دو پوست هستیم تمام دیگه یعنی اون این یا لیکن باقی مزخرفات کچی دو مزخرفات کچی دنیا نه چیچی مزخرفات انشالله دلنا یا روی مولات تاشیان تشیان هادی کدار سوار سیت بیگب نماز زره ده زیت اللهم صل علی